با شیر اصل و مرجان درست شدم. آقای سالی چرا نگفتی بگن تو تدریس خودتو بردار بیار تو چرا نگفتی؟ نه خیلی نباید بگن الان نه الان این مسابقه بذاری نباید تکرار کنن. من تو جایزه علکی که نمیدن الان همه تو میگه کرمون دیدی بلدن اونایی که حال دلشون خوب شد یه دست خوشگل بزنن. آقای دور هم جمع شدیم که دست بزنیم و شاید باشیم. یه دست خوشبختم بودم که این سوال رو از آقا مشالا بپرسم. آقا مشالا جریان چیه؟ هنوز به خانمت میگه اصلا عشقم نفسم دست رو دلم نزن بودم چرا از بردم فالی زده 60 سال 20 سال پیش کلن اشلاییش آقای توسط خانمش پاد نشه یه دست خوشگل میگم باید داشته باشه دستشون نداره مجموعه
اون بره جنگل تن سبز همون لحظه خیلی بزرگم نه دونم تو من اون گرد میدم اون گرد امشب کوکر اون بلند چی ها گرم داریم آقا من گرد میخوام چی گرد بزنم 65 سعید سلام این هم حلیم بادمجون که محتویاتش چی بود؟ بادمجون سرخ شده، گوشت، برنج نیمبون ایرانی، عدس، ادویه‌اش هم دارچین میزنن، بعضی حالا چاشنیشو کشک میزنن، پیازداغ میزنن، سیرداغ میزنن. یه ذائقه‌ایه. فوق‌العاده‌ام خوشمزه است. مرسی از این. خب این هم آش رشته هم که دیگه مشخص سبزی، حبوبات، عدس، سیرداغ. خیلی هم عالی. حلیم گندم گوشت. خب اینا قیمتاشون به چه صورته؟ اینا کیلویی 135. فرصتش هم از 65 شروع میشه. این هم آش معروف کرمونیه، آش بلغور گندم کرمونیه. خیلی آش معروف و خیلی آش خوشمزه و پرفروشیه. آره. خیلی آش خوشمزه‌ایه. این هم ترکیباتش بلغور گندم، گوشت، حبوبات، ادویه‌جات. این هم فوق‌العاده خوشمزه است. آش خیلی خوشمزه و پرفروشیه مثلا. خب اومدم اینجا که انواع شیرینی‌های سنتی و خوشمزه ایرانی و مخصوصا کرمان رو هم با قیمت‌ها بهتون بگم و قیمت‌ها رو به دلار هم براتون پایینش می‌نویسم که مخاطبین خارجی ما هم بهتر بفهمن. خب این نوع شیرینی این کمات سن است که ترکیب خرما، جوانه گندم و گردو است و یکی از شیرینی‌های سنتی و مخصوص کرمان است که به این صورت هم داخل جعبه هم سرو میشه. و این پایین هم انواع کلمپه ها رو دارن، کلمپه گردویی و کلمپه های زعفرانی، کلمپه سفید رو دارن که قیمتاش اینجا هم کوکی رو دارن که کوکی های بدون شکر هست، قیمتشون 25 تومن و فوق‌العاده خوشگل هم هستن. این هم شیرینی های مخصوص عید هست، شیرینی های سنتی که در عید و در مهمانی های حالا ایرانی ها و مخصوصا کرمانی ها سرو میشه و این الان قیمتش چنده؟ 145. مواد تشکیل دهندش آرد و هل و گلاب و شکر.
اینا چجوریه؟ شیرینی ها بدون آرد دارن، با شیر اصل و مغزات درست شدن و طعم‌های طبیعی بدون اسانس هم هستن. زعفران با مغزات، پسته است، کنجدی، این طعم نارگیله، دارچین و گل سرخ. گل سرخ. این چقدر در میاد؟ این ظرفش تقریبا 400 تومان میشه. 390 به 400. این هم شیرینی نوخودیه. چیه؟ بعد 7 داریم در بزرگی 400 تومانی میشه. سایز کوچیکش هم اینجا 180. این هم یک از شیرینی‌های سنتیه کرمان درسته؟ شیرینی سنتی خونگی از قدیم بوده. از قدیم بوده که در ایام عید مخصوصا این مدل و اینها سرو میشه. جدیداً البته این مدل ها رو هم دارم. این چجوریه؟ اینا تارتر کره زعفرانیه، خمیرش از زعفران و کره درست شده. ست هم داره پسته، گل سرخ و شکلاتی داره. این هم ظرفش؟ این تقریبا 250 در میاد. 250. اینا شیرینی چیه؟ اینا کوچیه نسکافه کره‌ایه، شکرشون خیلی کمه. با کره درست شده. همه نسکافه. این هم یکی از سوغاتی های معروف کرمان هست که به اسم آبود که انواع طعم‌ها رو دارن و الان این طعم چیه؟ طعم گل بارزبانه، بالایی گل محمدی هست، چهرگیاه، رخوچی نارگیل و خشخاش که هر کدوم خواص خاص خودشونه داره. حالا برای چه کارهایی میخوان استفاده کنن با هم فرق. الان قیمت چیه؟ 125 300 گرم 125 تو بسته‌های مختلف 300 گرم 450 گرم و نیم کیلو و 1 کیلو داره. و این هم یکی از در واقع خوراکی هایی هست که بازم در ایام عید خیلی سرو میشه در مهمانی ها. میشه بده تا خبر بده من. چند بستش؟ اونا خورما زاهدیه 200 تومن. آقا بهشم بگیم چی کارش میگه.